بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. امروز کامپیوتر من خراب هست و من هیچ کاری کرده نمیتونم. نه فایل انتخاب کرده میتونم، نه دکمه استارت رفته میتونم. چی مشکل رخ داده؟ به اینکه مشکل حل کنیم. البته این یک نوع شوخی هست که میتونین با همکار دوست هم دیوال خود انجام بدین، اما هدف ما اینجا هم یاد گرفتن هست و هم شوخی هست. چرا این کار صورت نمیگیره؟ چی مشکل هست؟ در روی اسکرین هستین، دکمه پرینت اسکرین رو فشار بدین و برین برنامه پینت باز کنین. استارت PAINT نشون کنین، انتر و برنامه پینت میاد. بودجی پیست کنین با کمک کنترل V. بعد از اینکه پیست کردین برین فایل خود سیو کنین. هر جا که دوست دارین سیو کنین، اما در روی دسکتاپ مثلا خیلی خوب است دسکتاپ و اسم فایل خود وال میگذارم و انتر فشار میدم و سپس کلوز میکنم. اگه بخوایم این عکس روی اسکرین من بیاد، رایت کلیک ماوس میکنم و از لیست استفاده میکنم set as desktop background. کلیک ماوس میکنم. سپس رایت کلیک ماوس میکنم و آیکون اصلی را پنهان میکنم. پس با کمک ویو و شو دسکتاپ آیکون غیر فعالش میکنم. حالا که غیر فعال کردم، تاسکبار اصلی خود هم از جایش تغییر میدم. با کمک رایت کلیک ماوس از لاک پسش میکنم و در سمت راست قرارش میدم. به رایت کلیک ماوس در تاسکبار سیتینگز میرم و اتوماتیک هایدم استفاده میکنم که با شخصی معلوم نشه. و حالا اگر ماوس دیسم بیارم تاسکبار اصلی دیگه دیده میشه، اما در قسمت پایین عکس هست. به این خاطر بالا عکس هر چقدر شما کلیک ماوس کنین دیگه اینجا کار اجرا نمیشه. پس اگر شما با دوست هم دیوال خود شوخی کردین میدونین که پس او رو بیارین. اگر کیبورد شما گل نکردین یا لاینش وصل اگه باشه، دکمه استارت فشار بدید متوجه میشه که تاسکبار اصلی من کجا هست. خب این بود شوخی در MS Paint.